درود بر شما همراهان همیشگی من، به کانال خودتون خیلی خیلی خوش اومدین. یه سری توضیحاتی رو امروز براتون دارم درباره تقویت نقض آلت جنسی آقایون. اختلال نقض ناتوانی جنسی در برقراری یک رابطه جنسی موفق هستش. نقض یا همون ریاکشن به بزرگ و سفت شدن آلت تناسلی مردونه متاسفانه تبدیل به یک کابوس بین مردها شده و اختلال نقض شیوع خیلی بیشتری در بین آقایون داره توی رده های سنی مختلف به دلایل مختلف. من امروز یه سری روش های خیلی راحتی رو آوردم براتون که توی خونه به راحتی میتونه انجامش بدین تا یک نقض عالی و قدرتمند و انفجاری داشته باشین. پس لطفاً کانال منو سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو هم بزنین تا از ویدیوهای جدید من مطلع بشین. در ضمن یادتون نره که برای حمایت از من میتونید از گزینه سوپر ترنز هم استفاده کنید. اول قبل از اینکه بحثمون رو شروع کنم میخوام در مورد علتهای اختلال نقض باهاتون صحبت کنم. یه سری دلایلی وجود دارن که آقایون به این مشکل برمیخورن و نمیتونن آلت سفت و کلوفتی داشته باشن و اصطلاحاً به اختلال نقض مبتلا میشن. یه سری دلایلی مثل مشکلات روحی و روانی، مثل اختلالات هورمونی، مثل علل عروقی و شریانی، مثل اختلالات عصبی، مثل مصرف یه سری از داروها، مثل انجام یه سری از جراحی ها و مثلا یه سری بیماری هایی وجود دارن که باعث اختلال نقض میشن مثل واریکوسل. اولین قدم مؤثر طبیعی برای افزایش سفتی آلت تناسلی مردونه یه بکارگیری 6 تا روش خیلی راحته که من بهتون یاد میدم. پس اگر یکی از این عوامل رو توی زندگیتون دارین که باعث شده مشکل اختلال نقض داشته باشین، قبل از اینکه این مراحل رو انجام بدین باید اول به برطرف کردن اون علت برسین. اگر بیماری دارین باید بیماری رو درمان کنین، اگر داروی خاصی مصرف میکنین باید صبر بکنین تا دوره داروتون تموم بشه، چون که اختلال نقض جزء عوارض اون دارو هستش و شما هر کار که بکنین بازم نمیتونین نوز داشته باشین. مثل یه سری تنش ها، استرابات زندگی، مثل یه سری استرس هایی که باعث شده توی بدن شما اختلالات هورمونی به وجود بیاد، باید اول منشأ اون استرس رو، منشأ اون مشکل روحی رو یا روانی رو پیدا کنید، بررسی کنید. وقتی که حالتون خوب شد برسین به درمان فیزیکی خودتون. خب خبر خوب برای آقایون که هیچ کدوم از این عوامل و مشکلات فیزیکی یا ذهنی رو ندارن ولی مشکل اختلال نقض دارن اینه که با این روش هایی که من امروز بهتون میگم میتونید به راحتی شیوه زندگیتون رو اصلاح بکنین تا بتونین نقض قوی تری داشته باشین. اولین راه حل ورزش کردن منظم هستش. بهترین راهی که میتونیم نقض قوی رو به دست بیاریم ورزش عزیزای من، اونم ورزش منظم، نه اینکه 3 ماه برین باشگاه روزی 2 ساعت عضلاتتون رو قوی بکنین بعدش دوباره 6 ماه باشگاه نرین، نه اینکه 1 هفته صبح برین بدوین و بعد مثلا 1 هفته استراحت کنین. اصلا اینطور نیست. یک ریتم منظمی رو به ورزش کردن های روزانه یا هفتگیتون اضافه بکنین. اگر دوست دارین بدوین میتونین روزی 1/2 ساعت بدوین، میتونین 1 روز در میون این کارو انجام بدین. اگر باشگاه میرین میتونین 1 روز در میون، 2 روز در میون یا هفته 1 بار این کارو انجام بدین. مهمترین نکته تداوم این ورزش کردنه، نه شدت نه فشارش. مهم اینه که شما اون کار رو در قالب زندگی روزمره‌تون بگنجونین، مثل حموم رفتنتون، مثل فیلم دیدنتون، مثل غذا خوردنتون. ورزش کردنتون تبدیل بشه به یکی از ارکان اصلی زندگیتون، یعنی هیچ وقت ترکش نکنین. نکته بعدی که میتونین در مورد این قضیه استفاده بکنین داشتن رژیم غذایی سالمه. شما برای اینکه یک نقض قوی تری رو داشته باشین باید کالری دریافت کنین، کالری های مفید، نه اسیدها، نه چربیها. میوه‌جات، سبزیجات، غلات، آجیل‌ها، همه اینا میتونن شما رو کمک بکنن که بدن پاکتری داشته باشین تا بتونین قدرتمندتر نقض بکنین. اگر بدن خودتون رو یک ماشین تصور کنین
اون بنزینی که شما داخل ماشین میریزین، اون مکملی که میریزین، تمام این غذاهایی که میخورین همش همون سوختیه که وارد ماشین میکنین. پس شما یک لحظه خودتون و ماشین خودتون تصور کنید، ببینید توی ماشین خودتون بنزین بیکیفیت میریزین یا نه، مکمل نامرغوب میریزین یا نه، مثلا هر گونه سوخت آتشخالی وارد ماشینتون میکنین یا نه. نه تنها این کارو نمیکنین، بلکه هر چند وقتی که باک ماشینتون رو با بنزین معمولی پر میکنین، یک هرازگاهی مثلا هر دو سه ماه در میونی یه بنزین سوپر به ماشینتون میزنی، یه مکمل وارد ماشینتون میکنین که ماشینتون پاکسازی بشه، سوختت پاکتری دریافت بکنه و شتاب بیشتری داشته باشه، قدرت بیشتری داشته باشه. بدن شما دقیقا این ماشین شماست، پس سعی کنین سوخت سالمتری رو بهش برسونین که عملکرد بهتری هم داشته باشین، که زمان رابطه جنسی بتونین چند ساعت روپا وایسین. یه نکته خیلی مهم رو در مورد غذا خوردن بهتون بگم که خیلیاتون نمیدونید. خوردن یک وعده غذایی بزرگ و پر کالری درست قبل از برقراری رابطه جنسی باعث میشه که خون به آلت تناسلی شما نرسه. پس نعوذ نه تنها قوی تر نمیشه، بلکه ممکنه که اختلال نعوذ داشته باشه و اینکه شما اصلا موفق نشین که نعوذ بکنید. پس حواستون باشه بلافاصله قبل از رابطه جنسی هیچ وقت یه وعده بزرگ و سنگین نخورین. نکته بعدی، خوب خوابیدن عزیزای من. خواب با کیفیت نعوذ رو افزایش میده. گاهی وقتا ساعت‌های خواب آقایون مختل میشه و تا مدت‌ها ادامه پیدا میکنه. آقایونی که شب‌ها چند مرتبه از خواب بیدار میشن نمیتونن خوب بخوابن. صبح خیلی زود تا خروس خونه صبح سر میرسه چشاشون رو باز میکنن، دیگه نمیتونن خوابشون ببره. همه این آقایون متاسفانه سطح تستوسترونشون میاد پایین و تستوسترون مهمترین هورمون برای نعوذ هستش و متاسفانه آقایون موفق به نعوذ نمیشن. نکته بعدی اینه که باید سطح استرس روزانه‌تون رو کاهش بدین. استرس کلید همه بیماری هست و چه اون بیماری نعوذ آلت تناسلی باشه، چه اون بیماری یک بیماری مهمتر باشه. مهم اینه که با استرس دادن به بدنتون، شما دارین اون تغذیه رو به بدنتون میدین که بدنتون مستعد بیماری ها باشه. پس اگر دلتون میخواد استرستون رو کم کنید، میتونید تمرکز کنید روی یه سری حرکت های خوب، مثل ورزش، مثل مدیتیشن، مثل یوگا، مثل تمرین های تمرکز که حواس پرتی رو کم میکنن. نکته بعدی اینه که سعی کنین به جای مکمل های مضر مثل داروهای تقویت کننده، مثل قرص هایی که مثلا خیلی ویتامین مثلا توش داره، یا مثلا مثل انرژی درینک ها، مثلا خیلی قهوه زیاد خوردن، سعی کنیم به مکمل های گیاهی روی بیارین. مثلا دو تا داروی خیلی مهم هستش که برای تقویت نعوذ معمولا آقایون میخورن، مثلا یکیش وایاگرا هستش. به جای اینها شما میتونین از یک سری دمنوش های استفاده بکنین. یک سری مواد غذایی هستن که به طور طبیعی مثل سوخت موشک میمونن و بدن شما میتونه خیلی سریع نعوذ کنه. نکته بعدی اینه که الکل و نیکوتین خونتون رو کم بکنید. هر دوی اینها باعث تخریب نعوذ میشه. رگهای خونی که منتهی به آلت تناسلی هست و میبنده و باعث میشه که آقا نعوذ ضعیف‌تری داشته باشه. و در نهایت میخوام بهتون بگم که به خودتون فرصت بدین. عجله نکنین برای نعوذ و عشق بازی رو کاملا انجام بدین.